آقا عصبانی. یعنی واقعا موندم که این آقای نخست وزیر رو انقدر هر روز از خودش یه طرح جدید به در میکنه که من اصلا تمام وقت این هفتم گذشته که ایشون رو فالو کنم، ببینم که ایشون چه طرحی به در میکنه، این متناشو در بیارم، ویدیوهاشو در بیارم. دیگه خسته شدم. تو رو خدا یکی جلوی این برادر رو بگیره، تو رو خدا یکی جلوی این مارادونا رو بگیره، جلوی غضنفر رو بگیره. anyways با هم دیگه بریم مکس ماندی این هفته رو ببینیم. این هفته 8 اپریل 2024 با مکس ماندی در خدمتتون هستیم. در هفته گذشته انقدر خبر اومده که واقعا نمیدونیم چیکار کنیم. یکی کربن تکس بود که قیمتش بالا رفت، بیچاره شدیم. عرضم به حضورتون دومیش رنترز بیل آف رایتس که دولت داره میاره یه قانونی در مورد حق و حقوق مستاجرین، چون تا الان حق و حقوقی اصلا نداشتن. از این بعد میخواد حق و حقوق جدیدی اضافه کنه به رنترز به عنوان رنترز بیل آف رایتس. سوم موضوع ما اینه که دولت فدرال پول برداشته، همین رفیقمون دونکی شد با اون سانچو بغل دستیش با همدیگه رفتن دور تا دور کشور، یعنی صبح کلگریان، نیم ساعت دیگه بریتیش کلمبیان، 4 ساعت دیگه تو کبکن، 2 ساعت دیگه تای تورنتو. همینجوری شهرداری به شهرداری دارن میرن پول پخش میکنن. میگن چیکار کنیم؟ میگن خونه فورپلکس باید بسازین، اگه خونه فورپلکس نسازین بهتون پول نمیدیم. یعنی کلا قرارداد دولت فدرال با دولت‌های استانی بر اینه که دولت فدرال میگه آقا من 15 بیلیون دلار برای اینفراستراکچر، یعنی در حقیقت برای لوله کشی آب، فاضلاب، راه، اینا به شما میدم، به شرطی که شما قبول کنید ساختمان‌های 4 طبقه وسط شهر بسازید. حالا یک به یک این موضوع رو با هم دیگه بریم چه خبره. موضوع اول رنترز بیل آف رایتس. آقای ترودو اومده یه برنامه گذاشته که میگه آقا اجاره هایی که هر ماه میدین بره توی کردیت ریپورتتون ثبت بشه که بعداً اون کسایی که خونه دارن اجاره میکنن امروز 3 سال دیگه 4 سال دیگه این در سابقه کردیتشون باشه که این کارو کنن. اینو برای اینکه شما رنترها فکر میکنین به نفعتونه، این رو برای اون نذاشتن. اینو برای این گذاشتن که احتمالاً اون لندلوردایی که پول کش میگرفتن از رنتراشون اونا مجبور بشن اعلام کنن تکس اونو بگیرن. برای اینکه کلا محاسبات بانک‌ها بر اساس اسکور کردیت ریپورتی نیستش که به شما وام بدن. کردیت اسکور بهشون در حقیقت بانک‌ها کردیت اسکور استفاده میکنن که ریت بهره رو مشخص کنن، وگرنه محاسبات درآمد و بدهی شماست که تکلیف مورگیج دادن به شما رو مشخص میکنه شما کوالیفای میشی برای مورگیج یا نه، وگرنه هیچ اتفاقی بر اساس کردیت اسکور نیست. شما کردیت اسکورت 500 باشه، بله یه دونه وام مسکن با بهره بالا میتونی بگیری، کردیت اسکورت خوب باشه وام مسکن با بهره پایین میتونی بگیری، ولی به شرطی که درآمد داشته باشی و کوالیفای باشی و ورشکستگی اعلام نکرده باشی. حالا بعضی بانک هم هستن، مؤسسات‌های مالی هستن با ورشکستگی هم بهت میدن. اینه که این آقای ترودو با این قانونی که گذاشته یکی باید بهش بگه مجید جان دل بندم، این با حساب کردیت ریپورت به بانکات وام نمیدن به مردم، بانکای شما بر اساس درآمد و بدهی وام میدن. اینه که این کشکه. مورد دوم که در داستان رنترز بیل آف رایتس قرار اعلام بشه اینه که مستاجرین بتونن اجاره قبلی خونه رو ببینن. یعنی شما که امروز میخوای بری خونه اجاره کنی مثلا $3000، یه دفعه بری ببینی مثلا این پارسال گذاشته بود $2000. من سوالم اینه خب که چی؟ حالا فهمیدی $2000، فقط این بنده خدا باید بسوزه که پارسال 2000 بوده الان $3000 باید اجاره کنی که چی بشه؟ مثلا چرا اصلا به والمارت نمیگین این کارو بکنه؟ مثلا والمارت بزنه این نوشابه که $7.5 دارم میفروشم این بود پارسال مثلا $2.5. چرا به بانک‌ها نمیگیم مثلا سرویس شارژشون پارسال بوده $4 امسال شده $14.5؟ فقط زورتون به صابخونه‌ها میرسه که مثلا بگن که پارسال ما $2000 بوده. حالا که چی؟ همسایه بغلیش وقتی $3000 اجاره میده مستاجر باید $3000 رو اجاره کنه دیگه. هیچ کسی نمیاد که بگه همسایه بغلیم $3000 رفت خونش من $2000 بدم به خونم و اجاره چون پارسال $2000 داده بودم. یعنی واقعا فقط به غیر از این که حرص صابخونه ها و بدتر از اون حرص مستاجرین رو در بیاره که برن بگن آتیش بگیرن که
پارسال اینجا $2000 بود، امسال من دارم $3000 میدم، هیچ نفعی نداره. فقط ایمپلیمنت کردن این داستان نیاز به یک نرم افزار خفن آنچنانی داره، یک چیزی مثل ارایف کن. یه 2 نفر بنده خدا احتمالاً تو بیسمنت نشستن منتظرن $60000، ببخشید $60000 نه $400 میلیون. میدونین که خودتون داستانش چیه. 2 نفر تو بیسمنت قرار بوده با $60000 برنامه ارایف کن رو بنویسن. اگه نمیدونین $400 میلیون دولت رو شارژ کردن این 2 نفر. حالا احتمالاً اینم داستانش همونه، یه 2 نفری تو بیسمنت نشستن قراره که این کارا رو ایمپلیمنت کنن به اسم $60000، بعدن $400 میلیون پول جیب مالیات دهنده ها در بیارن. خب بریم موضوع بعدی. در هفته گذشته آقای ترودو تشریف بردن این ور اونور پول پخش کردن، همینجوری با مثل دونکیشوت و سانچو با این آقای شان فریزر دوتایی با هم دیگه رفتن، هی گفتن ما اینجا پول میدیم خونه بسازین، اونجا پول میدیم خونه بسازین، فقط هی دارن پول میدن خونه بسازن، ما که خونه ای ندیدیم ساخته بشه، فقط دارن پول میدن قول میدن. به هر صورت یکی از چیزایی که شرایطی که این پول تعلق میگیره به استانها اینه که استانها قبول کنن در سرتاسر استان خونه های فورپلکس بسازن. حالا 2 تا بحثه، بعضیا میگن خونه های فورپلکس منظورش 4 طبقه است، بعضیا میگن نه 2 تا 2 طبقه به هم دیگه چسبیدن میشن 4 طبقه. به هر صورت استان اونتاریو، استانی که تورنتو توش هست و ما هستیم، این رو قبول نکرد. حالا اول ویدیو آقای ترودو رو ببینیم که در موردش داره صحبت میکنه. We've actually moved forward on an extremely ambitious housing plan here in Toronto with the Housing Accelerator that brings in 4plexes, 4 units as of right, and indeed for many, many municipalities right across the country. And we're going to continue, as we said yesterday, to work with those municipalities that want to work with us with $6 billion worth of infrastructure investments to allow more housing to get built. We'd love to do that right across the province, but if the province doesn't want to step up with ambition on building the infrastructure needed to support more housing in general across the province, we'll do it specifically with willing partners. ولی آقای داکفورد نخست وزیر استان اونتاریو گفت اصلا از این خبران نیستش، ما هیچی راه نمیدیم، قرار نیستش که کسی بره توی این خونه توی کوچه‌هایی که خونه‌های دیتشت خوشگل داریم یه دفعه وسطشون یه خونه 4 طبقه بیاد بالا مثلا تمام این خونه‌ها رو نگاه کنه. And I can assure you 1000%, you go in the middle of communities and start putting up 4-story, 6-story, 8-story buildings and right deep into the communities, there's going to be a lot of shouting and screaming. That's a massive mistake. We are not going to go into communities and build 4-story or 6-story buildings beside residents like this. It's off the table for us. We're going to build homes, single dwelling homes, town homes. That's what we're going to focus on. ولی شهرداری تورنتو خانم اولیویا چا که ویدیو ازش زیاد قبلا ساختیم، میتونیم بریم ویدیو قبلی ما رو ببینین، ایشون قبول کردن که در سر تا سر شهر تورنتو خونه های 4 طبقه ساخته بشه. تبریک میگم بهتون ساکنین تورنتو، اگه خونه لاکچری دیتاچ دارین در تورنتو احتمالش خیلی زیاده که خونه بغل دستیتون خراب بشه، یه خونه 4 طبقه بیاد اینجوری روی خونتون نگاه کنه. این باشه که دفعه بعد که خواستین رأی بدین شهردار انتخاب کنین حواستون باشه به کی رأی میدین انتخاب میکنین. ایشون از وقتی که اومده 10% مالیات ها رو برده بالا، عرضم به حضورتون مالیات روی خونه های خالی گذاشته که صورت حساب فرستادن برای مالیات های خونه خالی، همش هم اشتباه فرستادن. الان جلوی شهرداری تورنتو صف دعواست که تمام این صورت حسابا اشتباه رفته. یه مالیات جدید دارن میذارن به عنوان رین تکس که اگه بارون بیاد تو خونتون، آب بارون بخواد بره توی خیابون و سیستم فاضلاب شهرداری اونا رو شارژ کنه. احتمالاً یه مالیات های دیگه هم خانم اولیویا چا میاره، مثلا مالیات باد معده‌ای، چیزی که یه دفعه خدایی نکرده شما اگه آلودگی تولید کنین، مثلا سی و کربن و اینا تولید کنین، اینا رو از شما تکس بگیرن. فقط من بودم کنترلش رو کجا میخواد نصب کنه خانم اولیویا چا. اگه دیگه تا اینجاهای ویدیو رسیدی، تو هم واقعا شاکی هستی از دست آقای ترودو، اون یعنی برو توی یوتیوب اون یارو لایکر رو بزن، سابسکرایبر رو بزن، زنگوله رو بزن که هفته بعد از اینکه خسوف اومد اون خورشید رو برد، ان شاءالله آقای ترودو هم استفادات رفت، تو اولین نفری باشی که خبرش رو داری از کانال ما میشنوی. هفته گذشته
از اول اپریل مالیات کربن رفت بالا، قیمت همه چیز هم باش رفت بالا. مردم کانادا هم اعتراض ریختن تو خیابون. Some Canadians struggling with the high cost of living, the federal carbon tax feels like another hit. People can't afford to eat. They can't pay. It ain't just on tax on gas, it's on everything. More than a dozen protests against the tax took place all across the country, including on busy highways, on the day the carbon tax and the carbon rebates increased in most provinces. آقای داکفورد نخست وزیر استان اونتاریو هم مخالفت کرد، گفت آقا این چیه میذارین، بیخیال شین، اینقدر به مردم فشار نیارین، اینقدر از اینا تکس نگیرین. I just wish I could say I was happy about what we're here to talk about today. Yesterday, on April the 1st, against the urging of premiers of every political stripe right across our country, the federal government raised the carbon tax yet again, this time by a whopping 23%. Today, the carbon tax now costs 17.6 cents per liter of gas. And just think of that, the people filling up. Every single time you see that clicker go, that 17.6 cents, that should be in your pocket, not the government's pocket. This isn't the first time they've raised their carbon tax, but it couldn't come at a worse time. Now, because of this awful carbon tax, families across Ontario spent their Easter weekends lined up around the block, waiting to fill their gas tanks up one more time before the increase kicked in. I saw it just down the street from where I live. People were lined up. Everywhere I went, people were lined up. What does that tell you? You know, folks, we have so many people here. I could fill this field, not with hundreds of thousands, of millions of people that are against this carbon tax. I'm here today, we're all here today to make it clear. We stand against the carbon tax because we know Ontario families deserve to keep more money and their hard-earned money in their own pockets, not the government's. آقای ترودو تمام دولت‌های استانی و نخست وزیرای دولت‌های استانی رو متهم میکنه که اینا دارن سیاسی بازی میکنن. All those premiers that are busy complaining about the price on pollution but not putting forward a concrete alternative that they think would be better for their communities are just playing politics. جدی میفرمایید؟ اینا که اینا رو از کجا ما در آوردیم؟ خدایی سیاست کانادا اصلا شده جوک. یعنی دولت‌های استانی رو می‌بینی، دولت فدرال رو می‌بینی، همه به همدیگه تیکه میندازن، دیگه اصلا شده سیرک خلیل عقاب. یعنی اصلا سیرک خلیل عقاب رو ول کنیم، بیاین کانادا و اینا رو تماشا کنیم. در حدی که آقای داکفورد نخست وزیر استان آنتاریو، تدیبر معروف، برگشت گفت آقا یا مالیات تکس رو برمی‌داری یا خلاص رفتی. But let's just, folks, let's cut to the chase. This carbon tax has to go, or in a year and a half the Prime Minister's going. It's simple as that. He will be going. I'll guarantee you, he will not be there. If he doesn't start looking after the people and the businesses of Ontario, the ideology they have is just beyond me. I do not understand it at all. ضمناً آقای داکفورد یه پیغام خیلی خوبی هم واسه بانک مرکزی کانادا داد. واقعا حرف دل ما رو زد. یعنی اصلا دلم خنک شد که اینو گفت. And I called out the Bank of Canada. We have to start lowering these interest rates. You're going to end up killing people over the next year or 2 years when they renew their mortgages, and you're just gouging these people for no reason at all. We need to lower the interest rates, and we need to make sure that we get rid of this carbon tax. آقای پیر پالیف رهبر حزب محافظه‌کار با 7 تا پریمیر استان درخواست دادن، نامه فرستادن با آقای ترودو که آقا بیا یه میتینگ بذاریم، این مشکلات رو با هم دیگه حل کنیم، تنها نرو این ور اون ور بچرخین، کارا رو بکن. Pierre Poilievre is following up on Premier Andrew Furey's call for an emergency meeting on the carbon tax, writing a letter of his own to the Prime Minister that says, in part, the Liberal Premier of Newfoundland and Labrador has written to you requesting an emergency meeting to discuss your carbon tax. I am requesting that within 6 weeks of receiving this letter, you convene an emergency meeting of Canada's 14 First Ministers. Here's how the Prime Minister is responding today. جواب شما رو نمیدم. نه. یه جاهایی رو شما با زور پدر ما رو در میارین، ولی یه جاهایی نه زورتون نمیرسه. یه بیلاخ گنده بهتون میدم. واقعیتش اینه که جواب واقعی آقای ترودو
این بود که سال 2016 با اینا میتینگ گذاشتم، یعنی تقریبا تو همون مایه‌های بیلاخی بود که آقای زیبا کلام داد. باورتون نمیشه نگاه کنید. So Andrew Fury has said that he wants a meeting with you to talk about this. He wants the premiers to come together with you. Will you have that meeting? I had a meeting in 2016. خدایی 7 تا نخست وزیر استان‌های یک دولت فدرال درخواست میکنن با آقای نخست وزیر قرار بذارن و ایشون فقط میپیچونه، واقعا میپیچونه، انقدر استاد پیچوندنه که دیگه خبرنگار دیگه رو درواسی رو میذاره کنار، ببینی ازش چی میپرسه. Why do you think people don't like you? You know, I spend a lot of time talking with Canadians right across the country. I spent time this morning with construction workers, talking about the work that they were doing, building new rental units for Canadians here in Toronto. I think there is a lot of frustration. بیا ببینین آقا چی میگه. من که نمیفهمم چی میخواد. چی میگه بابا؟ این خسرو خوبان نظرش روی گدا کن. بله؟ کیسه پاره شده نمیتونم ببرم. راه نمیره من خستدنه بی سر و پا کن. خب دیدین که آقای ترودو منم نفهمیدم چی میگه. شما اگه فهمیدین چی میگه به منم بگین. هرچی این آقای خبرنگار سوال میکنه که آقا تو چرا نامحبوبی، میزنه به صحرای کربلا، از این ور از اون ور صحبت میکنه، راستشو نمیگه. We're both old enough to have seen a number of prime ministers, and I have never seen, I mean, the sticker that I saw yesterday in downtown Toronto running through the city with F. Trudeau on the back of a pickup truck, flags with your name and the middle finger raised. Yeah. Why don't people like you? واقعتش آقای ترودو میدونی مردم چرا از تو خوششون نمیاد؟ اینه که شما صادق نیستی با مردم. شما یه جوری حرف میزنی انگار یه دولت دیگه ای سر کار بوده، شما امروز اومدین. انگار یه سیاره‌ای به نام سیاره جاستین ترودو بوده، شما دیشب با آقای شان فریزر و کریستیا فریلند با همدیگه از سفینه‌تون پیاده شدین، اومدین اینجا رو دارین نگاه میکنین، در مورد کانادا صحبت میکنین. مثلا در مورد ایمیگریشن ببین آقای ترودو چی میگه. 2017, 2% of our population were temporary immigrants, that is, temporary workers or foreign students. Right now, it's 7.5% of our population. That has caused millions of people here in this country putting pressure on a system beyond our regular immigration levels, that has put pressure on housing, that has put pressure on the system in all ways. This is something we're doing to reduce that number down to 5% over the coming because we know that is something we can do. Now, می‌بینیم تو این ویدیو آقای ترودو یه جوری حرف میزنه که فعلش مجهوله، یعنی میگه ایمیگریشن مقدارش رفته بالا، نمیگه ما قبول کردیم، ما آوردیم، ما خراب کردیم، ما باختیم، بدجوری هم باختیم. میگه این اتفاقات افتاده، اینجوری شده، اونجوری شده، ما الان اومدیم داریم پاکسازی میکنیم. این ناصادقه که آقای ترودو این همه مشکلات رو ایجاد کرده. اگه یه ذره صادق بودی حداقل میرفتی از اون تدیور استان اونتاریو یاد میگرفتی که اینقدر بهش فشار آوردن این گرین بلت رو پس بده، اومد به غلط کردن افتاد، اومد جلوی تلویزیون وایساد، جلوی دوربین وایساد، گفت آقا من غلط کردم، اشتباه کردم، آمساری، برش میگردونم. شما مگه اشتباه کردی یک بار محض رضای خدا بگو، بیا بگو آقا من خراب کردم تو این 9 سال. اینه که والا نمیدونم دیگه، خدایی این دفعه خیلی عصبانی بودم. امیدوارم که امروز که داریم میرین اون اکلیپس رو نگاه کنین، خسوف چیشیه نگاه کنین، بهتون خوش بگذره. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار. انشالله این کسوف که میاد خورشید رو میبره، یه کسوفی هم بیاد آقای ترودو رو ببره. خلاص هفته بعد با هم دیگه هستیم.